کودکان معمولاً به 3 شیوه مختلف ممکنه که تجربه طبیعت بکنن. اصیلترین اونها تجربه مستقیم هست، یعنی بودنشون در زیستگاه‌های طبیعی، جایی که انسان در اون دخالت عمده‌ای نکرده باشه. چرا که هر نوع دخالتی خواسته یا ناخواسته کودک رو به سمت یک چیز مشخصی سوق میده و ما دوست داریم که کودک به هیچ سمت خاصی سوق داده نشه تا در واقع استعدادهای واقعی خودش تحقق پیدا کنه. تو یک چنین فضایی هست که کودک با حیوان، با گیاه، با سنگ و آب و خاک و گل تعامل مستقیم و بلاواسطه داره و این بیشترین تأثیر رو روی رشد همه جانبه او میذاره. نوع دیگرش در واقع تجربه غیر مستقیمه، به این معنا که ممکنه در طبیعت باشه اما طبیعت دستکاری شده، جایی که انسان سامانی به اون داده، مثلا باغ وحش یا موزه یا باغ گیاهشناسی و انواع و اقسام اینها که خب این با درجه کمتری میتونه یادگیرنده باشه ولی در این حال با ارزشه. و بالاخره نوع سوم که در واقع تجربه نمادین هست، یعنی تجربه از ورای روزنامه، کتاب، تلویزیون، فیلم یا فضای مجازی که خب البته این هم مؤثر هست. منتها بایستی بدونیم که زمانی تجربه نمادین ارزشمنده که پیش از اون تجربه مستقیم به اندازه کافی صورت گرفته باشه. در غیر این صورت اون چیزی که کودک ممکنه از طریق تجربه نمادین به دست بیاره چیزی جدا از واقعیت زندگی است، چیزی موهومه، چیزی است که با واقعیت‌های بیرونی انطباق کافی نداره و او رو ممکنه نسبت به طبیعت مالی خولیایی یا ذهنی بکنه. شیوه‌های یادگیری کودک تا حدود زیادی با بزرگسالان متفاوته. ما بر کلام خیلی تأکید میذاریم. ما موعظه و نصیحت و امثال این رو یا آموزش رو خیلی مهم میدونیم. کودک اصلاً از این جنس یادگیری نداره. یادگیری های کودک بیشتر ملموس هست. ما خطایی که در شیوه‌های آموزش ما در نظام آموزشمون و نظام تربیتی خانوادهمون هست که وقتی کودک محروم از تجربه طبیعته دچار چنین خطایی میشیم. ما اینی که ما سعی میکنیم که کودکان رو در سنین پایین آموزش بدیم، از اونا دانشمندان خردسال بسازیم، همه چیز رو در ذهن اونها بنشونیم و بعد وقتی بزرگ شدن میریم سراغ این که اونها رو نسبت به طبیعت، نسبت به ادب، هنر و امثال این علاقمند کنیم. این مثل این میمونه که ما سرنا رو از سر گشادش باد کنیم. شما صبح تا غروب میبینید که تلویزیون، روزنامه، رادیو، مصلحین اجتماعی همه این ور اون ور سعی دارن که مردم رو نسبت به محیط زیستشون علاقمند کنن، نسبت به میراث‌های فرهنگیشون و هنریشون علاقمند کنن. ولی من به اینها به چشم آب در هاون کوبیدن نگاه میکنم در مورد اونهایی که از قبل یک پیشینه عاطفی و حسی نسبت به این ارزش‌ها ندارن. شیوه‌های یادگیری کودک شیوه‌های ملموس و تجربی است. کودک اصولاً یا از بچه‌های دیگر چیزی یاد میگیره به شکل تقلید که این تقلید معمولاً 3 فرم مختلف داره. یا تقلید عین به عین میکنه، یعنی درست عین اون رو که در یک کودک دیگر دیده میکنه، یا این که تقلید میکنه توأم با یک اجتهادی، یعنی تقلید میکنه اما از خودش هم چیزی به اون علاوه میکنه، و یا این که تقلید افراطی میکنه، یعنی هر چیزی که دیده سعی میکنه با اغراق بیشتر تقلید کنه. این یک از شیوه‌های یادگیری کودکه. شیوه دیگر مهمی که کودک یاد میگیره شیوه تجربه است، آزمایش و خطاست. همونطور که قبلا هم عرض کردم، یعنی یک تئوری میده، یک نظر میده، بعد اون رو به عمل در میاره،
بعد ماحصل عمل خودش رو ارزیابی میکنه و اگر دید مطلوب ادامه میده، اگر دید مطلوب نیست دوباره با یک نظر جدید و یک تغییر جدید به پیش میره. از پدر مادرش و اطرافیانش بزرگتر خودش هم تقلید میکنه. هم در جوامع مدرن ما این رو میبینیم، هم در جوامع بدوی. مثلا شکارچی گردآورندگان هم که شما نگاه بکنیم ببینین که کودکان، پسر و دختر، همون کارهایی رو که والدینشون میکنن دارن به یک شکل نمادینی انجام میدن. یعنی بچه پسرها مثلا دام درست میکنن، تیر و کمان درست میکنن، یا دخترها جمع آوری میکنن مواد مختلف رو. در جامعه شهری شما میبینید که مثلا پسرها ممکنه که بخوان مهندس بشن، کیف داشته باشن، عینک داشته باشن یا کارهای شبیه به این بکنن. دخترها اگر در جامعهشون مادر مثلا اهل پخت و پز و خانه هست یا اگر اهل پرستاری و کار پزشکی هست، ادای اونها رو در میارن، ولی در هر صورت تقلید میکنن. اما یک نکته مهم اینه که اونها هیچ وقت حرف پدر مادر رو گوش نمی کنن. اونها عمل پدر مادر رو، رفتار پدر مادر رو مد نظر قرار میدن. این خطای بزرگیه که پدر مادرها صبح تا غروب دم گوش بچه ها دارن موعظه میکنن، نصیحت میکنن که اینطور نباش، دروغ نگو، نمیدونم به کسی جفا نکن، همکاری کن، نمیدونم فلان کن. اگر در رفتار خودشون چنین چیزهایی وجود نداره، اگر خودشون ذات نایافته است، هستی بخشن، نمیتونن که هستی بخش باشن. کودک به حرف اونها گوش نمیده. عمل برای کودک مبنای تقلید هست. منظور ما از یادگیری آزاد چیه؟ یادگیری آزاد یعنی این که کودک فارغ از هدایت، فارغ از آموزش، فارغ از کنترل بزرگترها، اونطور که خودش دلش میخواد، چه خودآگاه باشه چه ناخودآگاه، با استفاده از حواس پنجگانه خودش سعی میکنه که چیزهای مختلف رو در زندگی تجربه کنه. یعنی ببویه، لمس کنه، مزه کنه، ببینه، تجربه کنه، اونها رو به شکل‌های مختلف با هم درآمیزه، شکل بده و از همه این شیوه ها برای یادگیری استفاده میکنه. به هیچ وجه کودک علاقه‌ای به این که کسی او رو راهبری کنه، کسی به او چیزی یاد بده نداره. این خطای بزرگیه که بزرگترها همواره سعی میکنن که وارد بشن و عمل یادگیری کودک رو به اصطلاح خودشون، به زعم خودشون تسریع بکنن. هر جا که اونا وارد میشن کودک سعی میکنه که از اون تفره بره، اون رو کنار بذاره. به خصوص آموزش مستقیم رو که کودک اصلا ازش بیزاره، روشی که معلم سر کلاس در پیش میگیره یا پدر مادر میخوان که در خانه به این شیوه به او چیز یاد بدن. بذارین یک مثال بزنم. ما تو مدرسه درختای مختلف میوه داریم. تو یکی از مدرسه ها که خود شاهد بودم، یه درخت بزرگ توت هست. بچه ها بالای این درخت توت یک خونه درختی دارن و معمولا توی این خونه درختی در وقت‌های مختلف مشغول بازی هستن. درخت برگ نداره در زمستان. اول بهار میشه برگ در میاره. اونا همطور دارن توش بازی میکنن و تحولات درخت رو رصد میکنن. بعد یواش یواش میوه‌های سبز کوچولو روی درخت ظاهر میشن و اونا بازی میکنن و در جریان این تغییرات درخت هستن. یک دفعه نوع بازی در درخت تغییر میکنه. از اینکه فقط تو خونه درختی جمع شده باشن میپیشن به شاخه ها و بعد شروع میکنن به کندن میوه های رسیده توت. میوه درخت رو تو دهانش میذاره، شیرینی میوه رو حس میکنه، بوی میوه در بینیش میپیچه، دستش با شیرینی اون نوچ میشه، یه دستش به شاخه گرفته که نیفته، با دست دیگهش آویزون شده که یه توتی رو که در دور از دسترسش هست بکنه. داره با دوستش تو شاخه اون طرفتر صحبت میکنه. بیشترین یادگیری زمانی صورت میگیره که ترس و شوق با همه. شوق برای چیدن میوه، ترس از این که مبادا بیفته.
بنابراین همه اینها در هم آمیخته شدن. کودک داره با حواس پنجگانه خودش میوه توت رو و درخت توت رو تجربه میکنه و همزمان با دوستانش یک رابطه اجتماعی داره. شاید هنوز اسم درخت توت رو ندونه، یعنی اون چیزی که ممکنه آخر از همه یاد بگیره این که این درخت اسمش توته، این رو در آخر از همه ممکنه یاد بگیره، ولی دریایی از آگاهی رو و تجربه رو نسبت به این میوه پیدا کرده. در حالی که تو مدرسه اون با یه ورق کاغذ روبروست که درش نه عطر هست، نه طعم هست، نه بو هست، نه رنگ هست، نه تجربه اجتماعی است و فقط یک مشت محفوظات تو کله او میکنن. من از شما میپرسم که کدام یکی از اینا میتونه عمیقاً یک کودک رو تحت تاثیر خودش داشته باشه؟ مدرسه طبیعت شیوه زندگی است برای یادگیری. مدرسه کلاسیک فقط میخواد یک چیزی رو، یه محفوظاتی رو بدون هیچ ربطی به علایق کودک داشته باشه یا به تجربه واقعی زندگی ربطی داشته باشه تو کله کودک فرو کنه. حتی تو مدرسه طبیعت او خودش ممکنه که برگهای اینو چیده باشه و آورده باشه و به کرم ابریشمی که داره پرورش میده داده باشه. کل این تجربه رو در ارتباط با درخت توت رو مقایسه کنین با مشتی محفوظات بی معنا که سر کلاس درس معلم بخواد تو کله او بچپونه.